آنچه در این ویدیو میشنوید چکیده یک تحقیق دقیق و چند مرحله‌ای است که از معتبرترین منابع نجومی جهانی گردآوری شده تا آنچه را که در پیش روی ماست با دقت و عمق و شفافیت بیشتری ببینیم. چون ما در روزهای آینده وارد یکی از نادرترین گذرهای نجومی دهه‌های اخیر می‌شویم، ورود سیاره اورانوس به برج جوزا. در انتهای همین ویدیو و در بخش توضیحات منابع و رفرنس های این تحلیل را در اختیار شما قرار دادم تا در صورت تمایل خودتان نیز این مسیر را دقیق تر دنبال کنید. در روزهای آینده یعنی 16 تیر مصادف با 7 ژوئیه 2025 سیاره اورانوس که به عنوان نماد انقلاب، بیداری و جهش‌های پیشبینی نشده شناخته شده است، وارد برج جوزا می شود و این شروع چرخه‌ای تازه در کیهان خواهد بود. چرخه‌ای که تا بهار 2033 میلادی ادامه دارد. در دنیای نجوم این اتفاق چیزی بیش از یک تغییر موقعیت ساده است. اورانوس هر 84 سال یک بار به جوزا باز می‌گردد و آخرین باری که جهان چنین انتقالی را تجربه کرد در میانه‌های قرن 20 بود. دوره‌ای مصادف با جنگ جهانی دوم، انقلاب‌های تکنولوژیک و دگرگونی در ساختارهای قدرت جهانی. اما چرا این گذر اینقدر اهمیت دارد؟ برج جوزا مظهر اندیشه، زبان، رسانه، آموزش و شبکه‌های ارتباطی است. وقتی که سیاره‌ای مانند اورانوس که با شوک، رهایی، کشف و نوآوری همراه است، وارد این قلمرو شود، می‌توان انتظار تحولات بنیادین در نحوه فکر کردن، نحوه حرف زدن، آموزش و ارتباط گرفتن را داشت، هم در سطح فردی و هم در مقیاس‌های جمعی و جهانی. یعنی ما وارد دوره‌ای شده ایم که برخی آن را انقلاب کیهانی 2020 تا 2030 می‌نامند. ولی چرا این دوره اینقدر مهم است؟ چون چند سیاره بسیار کند و تاثیرگذار مانند پلوتو، اورانوس، نپتون و زحل در این دوره به ترتیب وارد صورت‌های فلکی جدید می‌شوند که هر یک آغازگر دوره‌ای تازه در تاریخ بشر هستند. اساساً این دهه 2020 تا اوایل دهه 2030 است که به عنوان عصر انقلاب کیهانی شناخته می‌شود. دوره‌ای که نه فقط آسمان بلکه زمین را هم تکان می‌دهد. پس بیایید اول خیلی خلاصه ببینیم این رویداد در جهان چه معنا و اثری دارد و بعد هم عمیق‌تر وارد داستانی شویم که می‌تواند برای ایران رقم بخورد. از نظر جهانی وقتی که اورانوس این غول آسمانی دگرگونی به برج جوزا وارد می شود، گویی جهان به سوی نوعی بازنگری عمیق‌تر در زبان، تفکر و رابطه انسان با انسان حرکت می کند. جوزا صورت فلکی است که با رسانه‌ها، اطلاعات، آموزش، شبکه‌های اجتماعی و تفکر انتقادی پیوند دارد. و اورانوس با خود آزادی، رهایی از کلیشه، بیداری ذهن و گسستن از نظم‌های قدیمی را می‌آورد. در سطح جهانی می‌توان انتظار داشت که شیوه‌های ارتباطی به شدت متحول شوند، از ترجمه‌های کاملاً پیشرفته و همزمان گرفته تا شکل‌های تازه از آموزش و حتی همکاری میان مردم کشورهای مختلف. اما در کنار همه اینها حرکتی عمیق‌تر هم در حال شکل‌گیری است و آن تمایل بیشتر انسان‌ها برای فهمیدن و برای شنیدن حرف‌های واقعی، برای دیدن واقعیت بدون واسطه است. ما در دوره‌ای زندگی می‌کنیم که نسل‌های جدید دیگر حرف‌ها را به سادگی باور نمی‌کنند. آنها در جستجوی حقیقتند، چه در سیاست، چه در علم، چه در زندگی شخصی، و این نیز در واقع خودش یکی از مهمترین نشانه‌های رشد جمعی است.
در خیلی از کشورها ساختارهای سیاسی یا رسانه‌ای که سالها بر کنترل و سانسور بنا شده بودند ممکن است در برابر این شفافسازی دچار چالش شوند. چون مردم دیگر می‌خواهند خودشان ببینند، خودشان بشنوند و قضاوت کنند و در همین حال علاقه به معنویت، مراقبه، روانشناسی و فهم بهتر خود نیز افزایش پیدا می‌کند. انسان رفته رفته یاد می‌گیرد که برای روبرو شدن با مشکلات و چالش‌ها بیشتر بر آگاهی و آرامش خود تکیه کند. و این مسیر جهانی در خیلی از کشورها همزمان با بحران‌های سیاسی، اقتصادی و زیست محیطی خواهد بود. اما در همه این رویدادها یک پیام مشترک وجود دارد. وقت آن رسیده که انسان مسئولیت بیشتری برای سرنوشت خود بپذیرد. و در ادامه نگاهی میاندازیم به ایران، جایی که این تغییرات همزمان با چرخه‌های سرنوشت ساز نجومی رنگ و بوی خاصی به خود میگیرند. در اعماق روان جمعی مردم ایران چیزی دارد به گونه‌ای آرام و تدریجی تغییر می کند، نه صرفاً در سطح سیاست یا اقتصاد، بلکه در خود احساسات، در نوع نگرش به این که ما که هستیم، در تعریف هویت و در بازسازی روانی یک ملت. این یک بازاندیشی بنیادین است، نه فقط در ایران بلکه در همه جهان. اما در ایران این حرکت کیهانی می تواند معنای خاص‌تر داشته باشد. در این دوره جامعه ایران شاید برای نخستین بار به طور حقیقی با خود روبرو شود، نه با برچسب‌هایی که به آن زده شده یا حاکمانش زده‌اند. نسل‌های جدید از چارچوب‌های رسمی ایدئولوژیک فاصله می‌گیرند. آنها هویت خود را دیگر نه با دین یا ایدئولوژی بلکه با حقوق بشر، آزادی اندیشه، برابری جنسیتی، عدالت تاریخی و توسعه پایدار کشور تعریف می‌کنند. نوعی بازگشت غرورآمیز نیز رخ می‌دهد، اما نه بازگشتی حکومتی یا رسمی، بلکه نوعی احیای معنای ایرانی بودن یا ایرانیت اصیل. ایرانی که در فرهنگ، زبان، شعر، هنر، تمدن و تاریخ ریشه دارد، نه در ساختار قدرت‌ها. در ایرانی با انرژی‌های اورانوسی مفهوم ملت دوباره تعریف می‌شود. این یعنی ممکن است که برای اولین بار گفتگوی فراگیر میان اقوام، زبانها، زنان، مردان، طبقات اجتماعی و حتی مذاهب گوناگون در ایران آغاز شود. شکاف نسلی که بیشتر در دل خانواده‌ها پنهان بود، اکنون به ساختارهای قدرت کشیده می شود. نسلی که بزرگترین تجربه اش سانسور، فیلترینگ، ناکامی‌های اقتصادی بوده، حالا با ابزارهای تازه، ذهنیتی جهانی و زبانی شفاف به میدان آمده است. واژه‌ها، ارزش‌ها و آرزوها و حتی دردهایشان متفاوت است. تحولات از همین حالا آغاز شده‌اند. زحل اکنون در برج حمل قرار دارد و فشارهای آن به تدریج خود را نشان می‌دهد. این مرحله فقط یک بحران گذرانی است. با حضور همزمان پلوتو در برج دلو که تا سال 2044 ادامه دارد، ما وارد فرایندی طولانی از بازتعریف و بازسازی بنیادین شده ایم. پلوتو در دلو به آرمان‌های جمعی می‌تازد، به عدالت، به علم، به شفافیت و وقتی با اورانوس در جوزا زاویه‌ای هماهنگ برقرار کند، چیزی رخ می‌دهد که می‌تواند یک انقلاب ذهنی و اجتماعی باشد. آنچه در اواخر قرن 18 با اختراع ماشین بخار آغاز شد، امروز می‌تواند در ایران با تحول در آگاهی مردم و بازآفرینی پیوندهای اجتماعی و رسانه‌ای شکل تازه‌ای به خود بگیرد. دیگر حکومت‌ها نمی‌توانند تنها روایت کننده داستان ملی باشند. این نسل‌ها هستند که دارند یاد می‌گیرند خودشان روایتگر باشند. از طریق اینترنت، موسیقی، هنر، زبان طنز و مقاومت‌های مدنی. و اگر انرژی‌های این دوران درست
فهمیده و هدایت شوند، ممکن است برای نخستین بار در تاریخ معاصر ایران هویت نه بر مبنای حذف دیگری بلکه بر پایه تنوع، پذیرش و آینده‌گرایی شکل بگیرد. نه فقط یک تحول سیاسی بلکه تولد دوباره یک ملت با همه گوناگونی‌های آن. با همزمانی اورانوس در جوزا و پلوتو در دلو، نسلی در ایران در حال برخاستن است که دیگر خود را با واژه‌هایی مانند امت، شهید و یا ولایت تعریف نمی‌کند، بلکه با کلماتی مانند زندگی، آزادی، برابری و خلاقیت خود را باز تعریف می‌کند. این تحول فقط یک ترجیح فرهنگی نیست، بلکه باز تعریفی ریشه‌ای است از هویت ملی. در سالهای پیش رو بسیاری از ایرانیان به ویژه نسل جوان تلاش خواهند کرد که مرزهای بین ایرانی بودن و جهانی بودن را از نو ترسیم کنند. برای این نسل دیگر نیازی نیست که یا ایران و یا مدرن بودن را انتخاب کند. او می‌خواهد هم آب چشمه‌های البرز را حفظ کند، هم پژواک صدایش را در شبکه‌های جهانی، هم منشور کوروش را بشناسد و هم موج عدالت‌خواهی را رهبری کند. ایران یکی از نخستین صداهای آگاهی در تاریخ بوده است و اکنون این صدا دیگر فقط از روشنفکران نمی آید، بلکه از زبان نوجوانانی است که گوشی در دست به دنبال حقیقتند، از زنانی که دیگر سکوت نمی کنند و از مردمی است که می دانند دیگر هیچ قدرتی نمی تواند آگاهی را مهار کند. و این دقیقاً همان چیزی است که اورانوس و پلوتو می خواهند. ترکیبی نو از سنت و نوآوری، از ریشه تا پرواز. این روند آرام ولی پیوسته است و با کلام شروع می شود. کلمات تغییر می کنند، سپس تصاویر ذهنی، سپس ارزش‌ها و سپس خواسته‌ها و ساختارهای کهنه فرو می‌ریزند و شاید برای نخستین بار ایران نو نه از بالا بلکه از درون مردمش زاده می‌شود. ایرانی که دیندار و بیدین، زن و مرد، ترک و فارس همه در آن سهمی دارند و همه با یک زبان حرف می‌زنند، زبان مشترکی به نام انسانیت، زیبایی و آینده. در این سالها مفهوم ایران به میدان باز تعریفی بزرگ وارد می شود. نه اینکه ما گذشته ها را انکار کنیم، بلکه برای ساختن پایه های آینده ای که به نسل های بعد تعلق دارد. در کهن‌ترین سنت های نجومی، زحل را استاد سختگیر آسمان می نامند. سیاره‌ای که نمی بخشد ولی با درس‌های تلخ، دقیق و اجتناب ناپذیر رشد می‌دهد. از میانه 2025 زحل وارد برج حمل شده و از همان لحظه سایه‌اش بر خورشید و مریخ چارت تولد ایران افتاده است. این یعنی فشار آغاز شده، بحران‌هایی در حال شکل‌گیری اند و نشانه‌های تقابل‌های عمیق از هم اکنون پدیدار هستند. اما سوال اساسی همین جاست. آیا ما به عنوان یک ملت آماده ایم که ساختارهای پوسیده را رها کنیم، حتی اگر بهایش عبور از ترس، آشفتگی و یا بی‌ثباتی باشد؟ در این نقطه زحل از ما بلوغ می‌خواهد، مسئولیت پذیری و شهامت ایستادن مقابل آنچه دیگر کار نمی‌کند. این آزمونی است نه فقط برای نخبگان بلکه برای همه مردم، برای نسلی که دیگر نمی‌خواهد منتظر قهرمان بماند و در دل این تنش‌ها فرصت نهفته است، فرصت ساختن دوباره از میان آگاهی تازه‌ای که در سالهای اخیر در درون جامعه جوانه زده است. زحل سختگیر است، اما اگر از آزمون‌هایش گذر کنیم، پاداشی واقعی در انتظار ماست. بنیانی تازه، مقاوم و همسو با حقیقت. در اوایل 2024 سیاره پلوتو وارد برج دلو شد و این رویدادی است که تنها هر 240 سال یک بار رخ می‌دهد. دلو نماد آگاهی جمعی، علم، نوآوری و آرمانگرایی است و حالا که پلوتو
سیاره مرگ و تولد دوباره در این قلمرو جای گرفته، دیگر نمیتوان از تغییرات سطحی سخن گفت. تحولات آغاز شده‌اند در عمق باورها، در قلب نهادها و در شکل‌های کهنه قدرت و اداری جامعه. و در همین زمان اورانوس نیز در برج جوزا در حال حرکت است. برجی که مانند دلو عنصر هوا دارد و میان این دو سیاره زاویه‌ای هماهنگ شکل گرفته، زاویه‌ای که در طالع بینی به آن تریگون هوایی گفته می شود. هماهنگی و هم آینده‌ای که نوید یک چرخه انقلابی را می دهد. اما این بار انقلاب فقط در تکنولوژی نیست، بلکه در تفکر، در آگاهی و در زیستن است. و چیزهایی که در خطر هستند، ساختارهایی که دیگر با روح زمانه سازگار نیستند، قوانینی که به جای رهایی سرکوب می کنند و سیستم‌هایی که به جای مردم فقط قدرت را نگه داشتند. در ایران این دو سیاره ممکن است زمین ساز بزرگترین تقابل میان مردم و حاکمیت شود. اما نه فقط در خیابان‌ها، بلکه در میدان آگاهی، آنجا که نسل جدید دیگر صرفاً وارث گذشته نیست، بلکه آفریننده آینده است که هنوز زاده نشده. پلوتو اکنون در برج دلو است و روح جمعی را به آرامی ولی برگشت ناپذیر دگرگون می کند. اگر این انرژی به درستی هدایت شود، می تواند زمین ساز ساختاری نو باشد، مردم محور، آگاه و برخاسته از وجدان جمعی. اما نباید فراموش کنیم پیش از بازسازی تخریب گریز ناپذیر است. پلوتو همیشه با ویرانسازی آغاز می کند، نه برای ویرانگری بلکه برای زدودن آنچه فاسد و پوسیده است. در حال حاضر ما در میانه این فرایند هستیم، با فروپاشی‌های پنهان و افشاهای بی سابقه و ریزش اعتماد نسبت به سیستم‌های کهنه. اما اگر از دل این آوار گفتمانی تازه و انسان‌های بیدار برخیزند، شاید برای نخستین بار پس از دهه‌ها ایران نه فقط از بیرون که از درون هدایت و بازآفرینی می شود. در طالع آسمان گاهی دوره‌هایی پدیدار می شوند که همه چیز را دگرگون می کنند، نه به واسطه یک حادثه خاص، بلکه با روندی که آرام آرام بنیانها را سست می کند و آنها را جایگزین می سازد. و اکنون ما درست در آستانه یکی از این چرخه های بزرگ ایستاده ایم و همین روزها دوره‌ای 7 ساله آغاز می شود که در آن اورانوس، زحل، پلوتو و گره‌های سرنوشت همزمان در موقعیت‌های تعیین کننده قرار گرفته‌اند. و این تصادفی نیست. 3 سال نخست این چرخه به احتمال زیاد سالهای پرتلاطم خواهند بود که این را نمیتوان فقط از نظر سیاسی بلکه در لایه‌های روانی، اجتماعی و حتی امنیتی پیش بینی کرد. زحل سیاره فشار و آزمون‌های کارمایی است و همکنون وارد برج حمل شده و از همان لحظه بر خورشید و مریخ چارت تولد ایران سایه انداخته است. این میتواند نشانه از آغاز دورانی پرتنش، دشوار و همونطور که میبینیم همراه با درگیری باشد، اما این صرفاً شروع یک روند است. در سال 2026 گره شمالی یعنی راهو به موقعیت تولد خود در چارت جمهوری اسلامی باز میگردد، لحظه‌ای که در طالع بینی به آن گره سرنوشت میگویند، نقطه‌ای که میتواند نماد تصمیم گیری نهایی برای یک سیستم باشد، تغییر یا خداحافظی. راه آسان به نظر نمیرسد. با این حال در دل همین بحران‌ها فرصت‌های عظیم پنهان شده اند برای بازسازی، بازتعریف و تولدی نو. اگر ایران از این آستانه عبور کند، از سال 2029 به بعد کشور وارد مرحله تازه و شکوفاتری خواهد شد. پلوتو در دلو، اورانوس در جوزا و بازگشت مشتری به جایگاه تولد ایران، همه اینها نشانه‌هایی هستند که امکان رشد نرم و تدریجی را نشان می‌دهند. آینده ایران اگرچه ممکن است با لرزش‌هایی آغاز شود، اما می‌تواند به بلوغ، آگاهی و مشارکت واقعی مردم انجامد. و بار دیگر این که
دیگر سیاستمداران به تنهایی بازیگر صحنه نخواهند بود. این مردم هستند که با ذهن‌های روشن خود و اراده بیدار سرنوشت خود را می‌نویسند. شاید این مسیر آسان نباشد، اما نطفه آینده همین حالا و در دل همین لحظه کاشته شده و این آینده برخلاف گذشته منتظر هیچ نجات دهنده‌ای نیست، بلکه فقط منتظر من و توست.